ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. محفل ادبی به استقبال جشن هزاره شاهنامه بی‌زوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل لایق شیرالی. شنوندگان ارجمند یاد دارند که ما در گفتار پیشین به جای رسیدیم که رزم ایرانیان و تورانیان آغاز شد. در رزم اول از جانب ایرانیان اردشیر و شیرو و شیداسپ و از جانب تورانیان گرامی و پسر شاه جاماسپ نیوزار کشته شدند. جنگ 2 هفته دوام کرد. زریر برادر گشتاسپ به میدان رزم درآمد و بسا ترکان را بکشت. چون ارجاسپ دید که حال گردانش تباه است و اگر زمان دیگر چون این حال دوام کند نه آیاس ماند نه خلخ نه چین، و بزرگان چین روی آورد که آیا مردی هست که با زریر هم پنجه باشد. 3 بار این سخنها بگفت. از میان مردان بیدرفش، آن پلید، آن سگ، آن پیرگرگ جادو بیرون آمد و به جنگ زریر شتافت. ولی پیش روی زریر رفتن نیاریست. پنهانی برو ژوپین زهرابدار انداخت. زریر از اسب فرو افتاد و جان داد. گشتاسپ از سر کوه در میان گردان زریر را ندید و چون آگاهی کشتن او رسید جامه بر تن پاره کرد و اعلام داشت که هر کس کین زریر را بستاند دخترش همای را بدو خواهد داد. اما از لشکر کسی پای پیش ننهاد. چون اسفندیار از کشته شدن زریر آگاهی یافت به جنگ ارجاسپ رفت و چنان به لشکر دشمن در فتاد که باد به گلبرگ. و پسر زریر نستور نیز از اسبدار یکی اسب تیزروی خواست، جوشن پوشید و بر آن برنشست و به میدان درآمد و جای افتادن پدرش زریر را پرسید. یکی مردی با نام اردشیر به نستور گفت که در میان سپاه به نزدیکی آن درفش سیاه زودتر برو، شاید یک باره رویش را ببینی. پس شاهزاده اسب برانگیخت و مردان بکشت و چون به بر پدر رسید از هوش رفت و خویش را از پشت زین به زمین افکند. شاه این حال نستور را دید و خواست خود برود به میدان و کین زریر را بستاند. اما دستور گفت بهتر آن است که نستور کین پدرش را بستاند و اینک ببینیم تا چه پیش خواهد آمد. گویندگان دنباله داستان کمینه، بیرنگ کهدامنی و ساربان.
کشتن نستور و اسفندیار بیدرفش را. بدادش بدو شاه بهزاد را، سیه جوشن و خودی پولاد را. پسر شاه کشته میان را ببست، سیه رنگ بهزاد را برنشست. خرامید تا در میان سپاه، نشسته بران خوب رنگ سیاه. به پیش سفید دشمنان ایستاد، همی برکشید از جگر سرد باد. منم گفت نستور پوری زریر، پذیره نیاید مرا نره شیر. کجا باشد آن جادوی بیدرفش، که او دارد آن کاویانی درفش. چو پاسخ ندادند آزاد را، برانگیخت شبرنگ بهزاد را. بکشت از تگینان لشکر بسی، پذیره نیامد مرو را کسی. و این سوی دیگر گو اسفندیار، همه کشتشان بی مرو بی شمار. چو سالار چین دید نستور را، کیان تخمه و پهلوان پور را. به لشکر بگفت این کی شاید بودن، کز اینسان همه نیزه داند زدن. بکشت از تگینان من بی شمار، مگر گشت زنده زریری سوار. که نزدی من آمد زریر از نخست، بدینسان همه تاخت بارد درست. کجا باشد آن بیدرفش گزین، هم اکنون سوی منش خوانید هین. بیامد همان در زمان بیدرفش، گرفته به دست آن درفش بنفش. نشسته بر آن باره خسروی، بپوشیده آن جوشنی پهلوی. خرامید تا نزد نستور شاه، چراغی همه لشکر و پوری شاه. گرفته همان تیغ زهراب دار، که افکنده بود زو زریری سوار. بگشتند هر دو به شمشیر و تیر، سری جادوان ترک و پوری زریر. پس آگاه کردند از آن کارزار، پوری شاه را فرخ اسفندیار. همی تاختش تا بدیشان رسید، سری جادوان چون مرو را بدید. برافکند اسب از میان نبرد، چو دانست کش بر سر افتاد مرد. بینداخت آن زهر خورده بروی، مگر کش کند تیره رخشنده روی. نیامد برو تیغ زهراب دار، گرفتش همان تیغ شاه سوار. زدش پهلوانی یکی بر جگر، چنان کز دگر سو برون کرد سر. زباره نگون اندر افتاد و مرد، بدید آن کیان زادگی دست بود. فرود آمد از باره اسفندیار، سلیح زریر آن گوی نامدار. از آن جادوی پیر بیرون کشید، سرش را ز تن نیمه اندر برید. نکورنگ اسپی زریر و درفش، ببرد و سری بی هنر بی درفش. سپاهی کی بانگ برداشتند، همان نعره از چرخ بگذاشتند. که پیروز شد شاه دشمن فکند، برفت و بیاورد اسپ سمند. شد آن شاهزاده سوار دلیر، سوی شاه برد آن سمندی زریر. سری پیر جادو نهادش به پیش، کشنده بکشت این تا این و کیش. گریختن ارجاس از کارزار.
باز آورید آن گرانمایه کین، بر اسپ زریری برافکند زین. خرامید تا باز آوردگاه، بسی بهره کرد آن کیانی سپاه. از آن بهره را به نستور داد، یلی لشکر افروز فرخ نژاد. دیگر بهره را با برادر سپرد، بزرگان ایران و مردان گرد. سوم بهره را سوی خود باز داشت، که چون ابر غرنده آواز داشت. چون استور گردنکشی پاکتن، چون شازران پهلوی رزم زن. همیدون ببستند پیمان برین، که گر تیغ دشمن بدرد زمین. نگردیم زنده از این جنگ باز، نداریم از این بدگمان چنگ باز. بزین بر ببستند تنگ استوار، بگفتند و رفتند زی کارزار. چو ایشان فکندند اسپ از میان، گوان و جوانان ایرانیان. همه یکسر از جای برخاستند، جهان را به جوشن بیاراستند. از ایشان بکشتند چندان سوار، کز آن تنگ شد جای آن کارزار. چنان خون همی رفت بر کوه و دشت، کز آن آسیاها به خون در بگشت. چو ارجاسپ آن دید آمد به پیش، ابا نامداران و مردان خویش. گوی گرد کش نیزه اندر نهاد، بر آن نره دیوان پیغون نژاد. همی دوختشان سینه ها تا به پشت، چنین تا بسی سرکشان را بکشت. چو دانست خاقان که ماندست و بس، نیارد شدن پیش او نیز کس. سپه جنب جنبان شد و بازگشت، همه بود تا روز اندر گذشت. همانگاه اندر گریز ایستاد، بشد رویش اندر بیابان نهاد. پس اندر نهادند ایرانیان، بدان لشکری بیمری چینیان. بکشتند از ایشان ز هر سو بسی، نبخشودشان ای شگفتی کسی. بخشایش یافتن ترکان از اسفندیار. چو ترکان بدیدند کارجاسپ رفت، همی آمد از هر سوی تیغ تفت. همه سرکشان خود پیاده شدند، به پیش گو اسفندیار آمدند. کمانهای ترکی بینداختند، قبای نبردی برون آختند. به زاری بگفتند که شهریار، بده بندگان را به جان زینهار. بدین اندر آییم و پرسش کنیم، همه آزران را پرستش کنیم. پس آزادگان این سخن را به نیز، نبرداشتن هیچ گونه به چیز. زدند و بکشتند از ایشان همه،
جهان شد ز خونشان درخشان همه. از ایشان بکشتند چندان سپاه، کجا رحمت آورد گشتاسپ شاه. چو آواز بشنید اسفندیار، به جان و بتن دادشان زینهار. بدان لشکر فرخ آواز داد، گو پیلتن شاه خسرو نژاد. کنون کین سپاه عدو گشت پست، از این پس ز کشتن بدارید دست. که بس زار و خوارند و بیچاره وار، دهید این سگان را به جان زینهار. بدارید دست از گرفتن کنون، مبندید کس را مریزید خون. متازید و این کشتگان مسپرید، بگردید و آن خستگان بشمرید. مگیریدشان بهر جان زریر، بر اسبان جنگی مپایید دیر. چو لشکر شنیدند آوای اوی، شدند از بر خستگان باز روی. به لشکرگه خود فرود آمدند، به پیروز گشتن تبیره زدند. همه شب نخفتند از خرمی، که پیروزی بودشان رستمی. چو اندر گذشت آن شب تیرگون، به دشت و بیابان همی رفت خون. که نامور با سران سپاه، بیامد به دیدار آن رزمگاه. همی گرد آن کشتگان بر بگشت، که را دید بگریست و اندر گذشت. برادرش را دید کشته بزار، برآوردگه بر در افگنده خوار. چو او را چنان زار و کشته بدید، همه جامه خسروی بردرید. فرود آمد از شولک خوب رنگ، بریش خود اندر زده هر دو چنگ. همی گفت که ای شاه گردان بلخ، هم از زندگانی بکردیم تلخ. دریغا نگارا مها خسروا، نبرد سوارا گزیده گوا. ستون منا پرده کشورا، چراغ کیی افسر لشکرا. فراز آمد و برگرفتش ز خاک، به دست خودش روی بسترد پاک. به تابوت زرینش اندر نهاد، تو گفتی زریر از بنه خود نزاد. کیان زادگان و جوانان خیش، به تابوتها اندر افگند پیش. بفرمود تا کشتگان بشمرند، کسی را که خسته است بیرون برند. بگشتند بر گرد آن رزمگاه، به دشت و به کوه و بیابان و راه. از ایرانیان کشته بود 30,000، 166 نامدار. 1040 نامور خسته بود، که از پای پیلان برون جسته بود. و از آن سو دگر کشته بود 30,000، از آن 800 سرکش و نامدار. دگر خسته بود 3200، چنان جای بد تا توانی مایست. باز آمدن گشتاسپ به بلخ. کی نامبردار فرخنده شاه، سوی گاه باز آمد از رزمگاه. به نستور گفتا که فردا پگاه،
سوی کشوری نامور کش سپاه. گزیده سپهبد هم از بامداد، بزد کوس و لشکر بنه برنهاد. به ایران زمین باز کردند روی، همه چیره دل گشته و رزم جوی. مران خستگان را ببردند نیز، نهشتند از آن خسته و کشته چیز. به ایران زمین باز بردندشان، به دانا پزشکان سپردندشان. چو شاه جهان باز شد باز جای، به پوری مهین داد فرخ همای. سپه را به نستوری فرخنده داد، عجم را چنین بود آیین و داد. بدادش از آزادگان 10,000، سوار جهانجوی و نیزه گذار. بفرمود و گفت ای گوی نیزه باز، یکی تا بری شاه ترکان بتاز. با آیاس و خلخ همه برگذر، بکش هر کیابی بکینی پدر. ز هر چشم ببایست بودش بکار، بدادش همه به مرو به شمار. همانگاه نستور برد آن سپاه، و شاه جهان از بری تخت و گاه. نشست و کی تاج بر سر نهاد، سپه را همه یکسره بار داد. دری گنج بگشاد و از خواسته، سپه را همه کردش آراسته. سران را همه شهرها داد نیست، کسی را نهشت هیچ ناداده چیز. کی را پادشاهی سزا بود بداد، کی را پایه بایست پایه نهاد. چو اندر خوری کارشان داد ساز، سوی خانه هاشان فرستاد باز. خرامید برگاه و با رب ببست، بگاه شهنشاهی اندر نشست. بفرمود تا آذر افروختند، برو عود هندی همه سوختند. زمینش بکردند از زر پاک، همه هیزمش عود و عنبرش خاک. همه کار او را به اندام کرد، پسش خان گشتاسپی نام کرد. بفرمود تا بر در گنبدش، نهادند جاماسپ را موبدش. سوی کاردانانش نامه نوشت، که ما را خداوند یافه نهشت. شبانی سیه تیرمان روز کرد، که من بر همه کام پیروز کرد. به نفرین شد ارجاسپ ما بافرین، که داند چنین جز جهان آفرین. چو پیروزی شاهتان بشنوید، گزیته به آذر پرستان دهید. چو آگاه شد قیصر آن شاه روم، که فرخ شد آن شاه و ارجاسپ شوم. فرسته فرستاد با خواسته، غلامان و اسپان آراسته. شهی بربرستان و شاهان هند، گزیتش بدادند و شاهان سند. گوی نام بردار بهروزگار، نشسته به تختی کی نامدار. گزینان کشورش را بار داد، بزرگان و شاهان مهتر نژاد. ز پیش اندر آمد گو اسفندیار، به دست اندرون گرزه گاوسار. نهاده به سر بر کیانی کلاه، به زیر کلاهش همی تافت ماه.
بایستاد در پیش وی بندفش، سرافکنده و دست کرده بکش. چو شاه جهان روی او را بدید، ز جان و جهانش همه برگزید. بخندید گفت ای یل اسفندیار، همه آرزو نایدت کارزار. یلی تیغ زن گفت فرمان تو راست، که تو شهریاری و کیهان تو راست. کی نامور تاج زرینش داد، دری گنج ها را برو برگشا. همه کار ایران مرو را سپرد، که او را بودی پهلوی دست برد. درفش بدو داد و گنج و سپاه، هنوزت نشد گفت هنگام گاه. بدو گفت پاید بزین اندرار، همه کشوران را بدین اندرار. بشد تیغ زن گور پوش پور شاه، بگردی همه کشوران با سپاه. بر روم و به هندوستان بر بگشت، ز دریا و تاریکی اندر گذشت. گزارش همه کرد اسفندیار، به فرمان یزدان و پروردگار. چو آگه شدند از نکو دین اوی، گرفتند از او راه و آیین اوی. مرین دین به را بیاراستند، از این دین گزارش همه خواستند. بتان از سری گاه می سوختند، بجای بت آتش برافروختند. همه نامه کردند زی شهریار، که ما دین گرفتیم از اسفندیار. ببستیم کشتی و بگرفت ساز، کنونت نشاید ز ما خواست باز. که ما راست گشتیم و هم دین پرست، کنون زند و زردشت زی ما فرست. چو آن نامه شهریاران بخواند، نشست از بری گاه و یاران بخواند. فرستاد زنده به هر کشوری، به هر نامداری و هر مهتری. بفرمود تا نامور پهلوان، همه گشت بر چار گوشه جهان. به هر جای کان شاه بنهاد روی، نیامد کس اندر برش جنگ جوی. همه خود مرو را به فرمان شدند، بدان در جهان پاک پنهان شدند. چو گیتی همه راز شد بر پدرش، کشاد از میان باز زرین کمرش. کیوار بنشست بر تختگاه، بیاسود یک چند خود با سپاه. برادرش را خواند فرشید ورد، سپاه برون کرد و مردان مرد. بدو داد دینار و درهم بسی، خراسان بدو داد و کردش گسی. چو یک چند گاه برآمد برین، جهان ویژه گشته بدو پاک دین. فرسته فرستاد هم زی پدر، که ای نامور شاه پیروزگر. جهان ویژه کردم به فر خدای، به کشور پراکنده سایه همای. کسی را بنیز از کسی بیم نه، بگیتی کسی بی زر و سیم نه. فروزنده گیتی بسانی بهشت، جهان گشته آباد و هر جای کشت. سواران جهان را همه داشتند،
و ورزیگران ورز می کاشتند. بر این بر بگردید چند جهان، بگیتی بدی بود اندر نهان. بدگویی کردن گرزم از اسفندیار. چنین گفت گوینده کان روزگار، که شه داد تاج به اسفندیار. یکی سرکشی بود نامش گرزم، گوی نامبرداری فرسوده رزم. به دل کین همی داشت ز اسفندیار، ندانم چشان بود آغاز کار. شنیدم که گشتاسپ را خویش بود، پسر را همیشه بداندیش بود. هر آنجا که آوازی او آمدی، از او زیشت گفتی و طعنه زدی. شه نامبردار روزی پگاه، نشسته به آرام در بزمگاه. گزینان لشکرش را بار داد، بزرگان و شاهان مهتر نژاد. نشسته بود او پیش فرخنده شاه، رخ از درد زرد و دل از کین سیاه. فراز آمد از شاهزاده سخن، نگر تا به داهو چه افکند بن. همانگه یکی دست بر دست زد، چو دشمن بود گفت فرزندی بد. فرازش نباید کشیدن به پیش، چنین گفتمان موبدی راست کیش. که چون پور با سهم مهتر شود، از او باب را روز بدتر شود. رهی که از خداوند سر برکشید، از اندازه پس سرش باید برید. چو از رازدار این سخن جست باز، خداوند این راز کی وین چه راز. کیان شاه را گفت ناراست گوی، که این راز گفتن کنون نیست روی. شهی شهریاران تهی کرد جای، فریبنده را گفت نزد من آی. بگویین همه سر به سر پیش من، نهان چیست از آن اژدها کیش من. گرزم بداهوش گفت از خرد، نباید جز آن چیز کاندر خورد. مرا شاه کرد از جهان بی نیاز، سزدگر ندارم من از شاه راز. ندارم من از شاه خود باز پند، وگرچه نیاید مرو را پسند. ندارم هر آینه از شاه راز، وگرچه نخواهد ز من گفت باز. که گر باز گوییم و او نشنود، به از راز کردنش پنهان بود. بدانی جهاندار که اسفندیار، بسیجد همی رزم را روی کار. بسی لشکر آمد به نزدیک اوی، همه خود سوی او نهادند روی. بران است اکنون ببندد تو را، به شاهی همی بد پسندد تو را. تو را گر به دست آورید و ببست، کند مر جهان را هم از زیر دست. تو دانی که آن است اسفندیار، که او را بر از اندرون نیست یار. چه او حلقه کردم کمندی بتاب، پذیرن نیارد شدن آفتاب. من آنچه شنیدم بگفتمت راست، تو بهدان کنون رأی و فرمان تو راست. چو با شاه ایران گرزم براند، گوی نامبردار خیره بماند.
چونین گفت هرگز کی دید این شگفت، دژم گشت و از پور کینه گرفت. نخورد ایج می نیز شادین نکرد، ابی بزم بنشست با باد سرد. از اندیشه آن شب نیامدش خواب، از اسفندیارش گرفته شتاب. چو از کوهساران سپیده دمید، فروغ ستاره بشد ناپدید. بخواند آن جهان دیده جاماسپ را، که دستور بود شاه گشتاسپ را. بدو گفت رو نزد اسفندیار، مرو را بخوان زود و نزد من آر. که کاری بزرگ است پیشنده را، تو آیی همی ای مهی کشورا. کنون آن همه مرد تو را بایدا، که بی تو مرا کار بر نایدا. نوشتش یکی نامه استوار، که ای نامور فرخ اسفندیار. فرستادم این پیر جاماسپ را، که او پیش دیده است لهراسپ را. چو او را ببینی میان را ببند، ابا او بیا بر ستور نوند. اگر خفته زود برجه بپای، وگر خود بپای زمان مپای. خردمند شد نامه شاه برد، گزارنده کوه و بیابان سپرد. آمدن جاماسپ نزد اسفندیار. بدان روزگار اندر اسفندیار، به دشت اندرون بود برای شکار. از آن دشت آواز دادش کسی، که جاماسپ را کرد خسرو گسی. چو آن بانگ بشنیدش آمد شگفت، بپیچید و خندیدن اندر گرفت. پسر بود او را گزیده 4، همه خوب روی و نبرده سوار. یکی نام بهمن دگر مهرنوش، سوم آذرافروز گرد بهوش. چهارم ورا نام نوشازرا، کجا کرد او گنبد آزرا. به شاه جهان گفت مهتر پسر، که تا جاودان سبز باداد سر. یکی زهر خنده بخندید شاه، که من می نیابم در آن هیچ راه. بر اینجا درا از چه خندی همی، لب ما ز خنده ببندی همی. بدو گفت پورا در این روزگار، کس آمد مرا از بر شهریار. ز من خسرو آزار دارد همی، دلش از رهی بار دارد همی. گرانمایه فرزند گفتش چرا، چه کردی تو با خسرو کشورا. سر شهریارانش گفت ای پسر، گناهی ندانم به جای پدر. مگر آن که تا دین بیاموختم، همی در جهان آذر افروختم. جهان ویژه کردم به برنده تیغ، چرا دارد از من به دل شه دریغ. همانا دلش دیو بفریفته است، که بر بستن من چنین شیفته است. همی تا بدین اندرون بود شاه، پدید آمد از دور گرد سپاه. چو از دور دیدش ز کوثار گرد، بدانست کآمد فرستاده مرد. پذیره شدش زود فرزند شاه، چو دیدند مر یکدیگر را برا. ز اسپ چمنده فرود آمدند، گو و پیر هر دو پیاده شدند. بپرسید از او فرخ اسفندیار، که چون است شاهنشه نامدار. خردمند گفتا درست است و شاد، سرش را ببوسید و نامه بداد.
درست از همه کارش آگاه کرد، که مر شاه را دیو گمراه کرد. خردمند را گفت اسفندیار، چی بینی مرا اندرین روزگار؟ اریدون که با تو بیایم بدر، نه نیکو کند کار با من پدر. ندانم همی خویشتن را گناه، چی گویی تو ای پیر داننده راه؟ وریدون که نایم به فرمان بری، برون برده باشم سر از کهتری. یکی چاره ساز ای خردمند پیر، نباید چنین ماند بر خیر خیر. خردمند گفت ای شه پهلوان، به دانندگی پیر و بر تن جوان. تو دانی که خشم پدر بر پسر، به از خوب مهر پسر بر پدر. بباید رفتن که این است روی، که هر چو کند پادشاه است اوی. بدین ایستادند و گشتند باز، فرستاده و شاه گردن فراز. یکی جای خوبش فرود آورید، پس آنگاه خوردند هر دو نبید. دگر روز بنشست بر تخت خویش، چو دیوان لشکر بیاورد پیش. همه لشکرش را به بهمن سپرد، و از آنجا خرامید با چند گرد. بیامد به درگاه آزاده شاه، کمر بسته و برنهاده کلاه. شما محفل ادبی را به استقبال جشن هزاره شاهنامه ابوالقاسم فردوسی شنیدید. انجام گفتار ادبی.